چطورید بچه‌ها؟ به چنل خودتون خوش اومدید. امروز با هم دیگه می‌خوایم آلبوم موزیک از پلیبوی کاردی رو تحلیل و بررسی کنیم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ این ویدیو. نمیخوام کمکم، فکر میکنی طولکم، نگاه داری جوش میاری ولی من خونکم نیست. تعریفی واسم جمع حواسم، چشام پر خونه از ترس شده، لبات سرد رسم طوفانی اومد ریخ کرکو. بچه‌ها میکروفون رو عوض کردم. تو کامنت‌ها واسم بنویسید صدا خوب هست یا نه. قبل اینکه بریم سراغ این آلبوم، لینک چنل تلگرامم زیر این ویدیو هست، حتما جوین شید. تمام این ترک‌ها رو اونجا گذاشتم. بالاخره پلیبوی کاردی بعد 5 سال آلبوم داد و همه فناشو سورپرایز کرد. آلبومش تونست به رتبه 1 اپل موزیک و بیلبورد برسه و پلیبوی کاردی به اولین آرتیستی تبدیل شد که بیشتر از 30 تا ترکش همزمان تو چارت 100 تا ترک برتر بیلبورد قرار گرفت. اسم آلبومش قرار بود آیم موزیک باشه ولی موزیک شد. کاور این ترک هم یه کاور ساده است و روش نوشته آیم موزیک. اسم آلبوم موزیکه، نمیدونم چرا نوشته آیم موزیک. هم فکر می‌کردن اسم آلبوم آیم موزیکه. این آلبوم 30 تا ترک داره و با رپرهای مختلفی فیت داره. خودم اول فهمیدم 30 تا ترک پشمام ریخته بود. تازه یه نسخه دیلاکس هم داده بعدش به اسم ساری فور د ویت که 4 تا ترک هم تو اون داده. اون 4 تا ترک هم اومده بالاتر از این آلبوم توی چارت قرار گرفته. اصلا همه پشماشون ریخته. بریم ببینیم این آلبوم چجوری است. ترک اول پاپ اوت. آلبومو با یه ترک افتضاح و تخمی شروع میکنه. اونم به خاطر بیتشه که بیتش از فرکانس خارج هستن. انقدر ملودیش گوش خراشه که اصلا نمیشه بیشتر از 3 ثانیه گوش داد. پلی که میکنی میخوای قطعش کنی. تو هدفون که میخوای گوش بدی که اصلا پرده گوشتو پاره میکنه. اگه سیستمتون رو دوست دارید این ترک رو بزنید بره. به نظر خودم بدترین ترک این آلبومه از لحاظ بیت. بیشتر به راک و متال میخوره تا رپ. چی آخه بابا، 2 تا بیت بزنید آدم حال کنه، نه اینکه آدم بعدش بیاد از موزیک. آره پرودوسرتو گاییدن. کلا موضوعش اینه که به بدخواهاش اومدن خودش رو اعلام میکنه دیگه. پاپ اوت یعنی از یه جای بیرون اومدن. وقتی که یه مدت نیستی و هیچکس ندیدتت میای بیرون، خودتو نشون میدی، به اون میگن پاپ اوت. تو ترک هم میگه هر وقت بیرون ظاهر میشم همه پشماشون میریزه و سکته میکنن. واقعا با این بیتابیای همه سکته میکنن. آدم عادیش سکته میکنه، چه برسه به آدمایی که حتی یه ذره مریض باشن و روانی. بعد این ترک تخمی بریم سراغ ترک دوم. ترک دوم کراش با همکاری تراویس اسکات. سیه این آدمایی که تیک دارن تو این آلبوم فقط میگه سیاه، عاشق سیاه. بابا سیاه اگه معنیشو میدونستی بدتر از نیگه است. نمیگفتی، هی میگه سیاه دوست داره داشت. بابا سرویس کردی. یه مدت هم 21 سوج این کارو تکرار میکرد. میگفت تونمان. دیجی کالد هم خیلی میگاید. گفت another one honey. که دریک هم از دستش عصبانی شده بود تو ترک پاپ استار. و چی اینقدر رو مخید. بیت این ترک یه ملودی الکتریک داره که منو یاد سوپر ماریو و قارچخور میندازه. بازیای سونیک بچهای دهه 60 و دهه 70 یادشونه. یه جمله رو میاد از اول تا نصف ترک تکرار میکنه. اصلا خیلی تو مخه. منتظری هی ورس بیاد. اصلا نگم براتون. خودتون گوش بدید متوجه میشید. فکر کنم 3 دقیقه است این ترک. 1 دقیقه و نصفشو کلا هی یه جمله رو تکرار میکنه. خیلی تخمیه. کراش هم که همون علاقه به جنس مخالف میشه دیگه. از اول تا نصف ترک این جمله رو هی تکرار میکنه. Shawty gon let me crush. چیه؟ خدا وکیلی تو رپ فارسی بیا این کارو بکنی همه فوش خار مادر میدن بهت. بهش گاییدی انقدر گفتی سیاه. اگه اینجا بودی نجات پرست میشدی. ترک سوم کی پاپ. بابا این چه وضع خوندنه. بیت ترک‌های کاردی کلا داره به سمت راک و متال میره. بکنم دنبال راکستار شدن و این حرفاست. ملودی بیت هم بدی نیست. کلا یه ورس داره. گیتار بیس هم داره که نمیشه اصلا ترکاشو تو ژانر رپ دونست. کی پاپ یه سبک پاپ کره‌ایه مثل گروه BTS. که نمیدونم چه ربطی اصلا به این ترک داره. نه لیریکسش رپ داره نه بیتش. اسخول کردیم ما رو. ترک چهارم اویل جوردن. این ترک قبلا لیک شده بود، کلا 1 دقیقه و نیم بود. الان یه اینترو 1 دقیقه هم خالی بهش اضافه شده. ملودی دارکی داره و سبکش هم بیشتر الکتریکه. کلا اگه موزیکای پلیبوی گوش داده باشید سبکش همینه. تصویر و وایب و لیریکش بیشتر دارکه با صداش. کریرش هم کلا همین جوریه. لباسایی هم که میپوشه بیشتر سیاست. سیاه. تو این ترک هم در مورد شهرتش و قسمتی از لایف استایلش که هیچ کسی ندیده صحبت میکنه. ترک اویل جوردن رو خودم دوست داشتم. ترک بعدی نبود. میشه تو پلیلیست گذاشت. ترک پنجم موجو جوجو با همکاری کندریک لامار.
تو این ترک هم مثل بقیه ترک‌ها صدای آدم فضایی در میاره. بیتش هم بود فرازمینی‌ها رو داره و یه ملودی الکتریک داره. کندریک هم تو اینترو ترک فقط میاد و یه چند تا جمله کوتاه میگه و کلا تو بک وکالا هست. کاردی تو این ترک میاد از خودش تعریف میکنه و در مورد شهرت و قدرت جنسیش بیشتر صحبت میکنه. خدا به خیر کنه. ترک ششم فیلی با همکاری تراویس اسکات. فیلی همون شهر فیلادلفیاست. بیت این ترک خفنه و ملودی آرومی داره. با کاروس و ورس تراویس اسکات شروع میشه. تراویس کلا کارو در آورده. کارش همیشه خوبه، نابه. ملودیک خوندن کلا ساین تراویسه دیگه. پلیبوی کلا ریده تو این ترک. کلا در مورد عشق و حالشون میخونن دیگه. چیز خاصی نمیگن. ترک فیلی رو من خودم دوست دارم، تو پلیلیست میارمش. ترک هفتم ریدار. تو این ترک کاردی میگه ترندم و رو رادار رسانه‌ام. منظورش اینه معروفم و سر زبونام. این ترک هم با اینکه مترو بومین زده تعریفی نداره و بیتش آدمو میبره به دهه 2000. مثلا از یه چیزایی استفاده شده که ترکیبش خوب در نیومده خدایی. بیشتر به درد فیلم سینمایی میخوره تا آلبوم. پلیبوی دوباره صداشو عوض میکنه و ضخیم میکنه. دیجی سواپ هم هی میگه سواپ کاردی. بابا گاهی دید انقدر اینو تکرار میکنید. تو مخ نباشید خدا وکیلی. لعنت به دیجی کلت که تمام این تکرار کردن‌ها رو به همه یاد داد. ترک هشتم رادر لای با همکاری د ویکند. این ترک یکی از ترک‌های ناب این آلبومه. تو شماره 1 یا 2 میتونیم بذاریمش، اینقدر خفنه. هر دو نفر تو این ترک میترکونن، صدای ملودیک و خفنی دارن، مخصوصا د ویکند. پلیبوی هم که کلا کارشو میکنه تو این ترک. ولی یه ایراد بزرگی که داره اونم توی میکس و مسترشه که به نظر خودم اگر رو صدای پلیبوی ریورب مینداختن خیلی خفن میشد این ترک. چون توی کنسرتشون هم گذاشته بودن این ترک ها رو، اونجا یه پریویو داده بودن و پیشنمایش تو اونجا داشت. من نمیدونم چرا اونو حذفش کردن. یارو داره ملودیک میخونه، خب روش یه ریورب بنداز به این خفنی در بیاد. رو صدای د ویکند داره ولی رو صدای پلیبوی نداره. اینجوری بود به نظرم خیلی خفن تر میشد. به هر حال بازم خوبه. تو این ترک میگن انقدر دختر خوبه که ترجیح میدن بهش دروغ بگن تا اینکه دستش بدن. ترک نهم فاین شیت. این ترک هم عاشقانه است و بیت و وایب باحالی داره. پلیبوی تو این ترک در مورد دوست دخترش صحبت میکنه و میگه انقدر زیباست که نمیتونه بذاره بدون اون بره بیرون چون خطر داره. ممکنه یکی مخشو بزنه. کلا هم دوست نداره که تو مجازی پست بذاره. پلیبوی تو این ترک ملودیک میخونه و بیت چیل و آرومی داره. ترک دهم بک دور با همکاری کندریک لامار. این ترک هم لاو و ملودیکه. تو این ترک هر دو رپر در مورد زندگی لوکس خودشون و ثروت و روابطشون با پارتنرشون میخونن. بکدور یه معنی خیلی بدی داره، به معنی رابطه با زن و مردیه که پارتنر داره یا متأهله. من نمیدونم این هرزگی‌ها چرا باید بیاد تو جامعه. تو آرتیستی برای چی باید این کارو بکنی؟ اینم دزدی حساب میشه دیگه. دزدی کلا دزدیه بده. کاردی در مورد آلیا میخونه که یه خواننده است و میگه 10 از 10 که کراش خودش هم هست. قبلا هم فکر کنم دوست دخترش بوده. نمیدونم الانم هست یا نه. این ترک هم لاو و ملودیکه. ترک بدی نبود ولی نمیره تو پلیلیستم. ترک 11 تاکسیک با همکاری اسکپتا. بیت این ترک باحاله ولی بیشتر شبیه ترک بک رومزه که با تراویس اسکات خونده که اونم تو نسخه دیلاکس بررسیش میکنیم آخر این آلبوم. فقط ملودیش یکم فرق داره، درامزش یکیه. تو این ترک کاردی میخواسته ادای فیوچر در بیاره و صداشو شبیه اون کنه که ریده نتونسته. کاردی میگه حتی بدون پخش کردن موزیک هم به پولاش اضافه شده. از زندگی لوکس و شهرتش میخونه دوباره. اسکپتا هم هی میخواد خودشو بچسبونه به کاردی و بگه من معروفم و به کاردی میگه بهشون بگو منم تو شرق معروفم. آره داش تو هم معروفی. الکسیز هم راهبه است تا وال نده. ترک 12 مانیان که یه اصطلاح و اسلنگ واسه پول. بیتش ریجه باحاله. فلوی باحالی داره و میشه باش وایب گرفت. فقط خیلی کوتاه ترک. دوباره در مورد ثروت و شهرت خودش صحبت میکنه و جزئیات زندگیش. ترک 13 کرانک. بیت این ترک هم نابه، ملودی راک و هاردی توش استفاده شده که ترکیب ریج و ترپه. تو متن ترک هم اون روی تاریک و خشن خودشو به نمایش میذاره. میگه دختره رو ترک میکنم و گری کردنش هم واسم مهم نیست. آخه مردی که چرا با احساسات و دختر مردم بازی میکنه. دوباره در مورد ثروت و شهرت خودش میخونه و میگه کلا کار خودشو میکنه و واسش مهم نیست کی ناراحت میشه. این ترک هم نابه، حتما گوش بدید. ترک 14 چارج هاوز فی با همکاری فیوچر و تراویس اسکات. این ترک معنی باحالی داره که یعنی از جنده ها پول بگیر، کارمزد بگیر، که میگن چون جنده داره با یه آدم معروف میخوابه باید کارمزد بده، باید پول بده، چون پول دارن و معروف.
محتواش خیلی جالب و جدید بود. ملودی ترک گیتار الکتریکه که با درامز ترپ ترکیب شده. ورس ستاشون هم بدی نیست، ولی خب خوب نشده اونقدی که ترکو بشه هیت ترک حساب کرد. مثل ترک‌های قبلیشون نیست. مثلا ترک تایپ شیت خیلی ترکوند. ترک 15 هم گود کردیت، معنی اعتبار خوب. این ترک با همکاری کندریک لاماره. بیت این ترک ترپ هارده با ملودی الکتریک. پلیبوی در مورد شهرت و جایگاهش تو رپ میگه که چطور دخترها دوست دارن به خاطر جایگاهش باهاش باشن. کندریک هم میاد در مورد بیف سال قبلش با دریک صحبت میکنه و تیکه‌های جنجالی میندازه که دریک هم میاد تو ترک‌های بعدیش جواب میده. اولش خیلی تیکه سنگینی به 50 سنت میندازه و میگه گور پدرتون، لیستی که نشون دادی همش کسچر بود. میگه اینقدر پول دارم که ساعت چند هزار دلاریم گم شد و تخمم هم نبود. کندریک کلا ولکن دریک نیست. میگه عدد و رقم پلتفرم‌ها و پول در مقابل جایگاهی که بهش رسیدم هیچه. یه جورایی میگه جای دریک رو گرفتم و گوت شدم، نفر اول بازی شدم. وسط ورس کندریک بیت سویچ باحال میشه. میگه یه نفر نیست که بتونه ثابت کنه و مدرک بیاره که من از ربات‌ها برای استریم فیک استفاده کردم. در آخرم میگه وقتی معروف میشی نفرت واقعی‌تر میشه و عشق غیر واقعی. ولی وقتی اینقدر عالی و خفنی باید اونها رو دوست داشته باشی. این ترک هم دیگه اگر نره تو پلیلیست باید شک کنیم. ترک خفنی بود. ترک 16 هم آسیو بیبی بوی. بیبی بوی هم یه لقب دیگه پلیبوی کاردیه. بیت این ترک هم دوست نداشتم، کلا یه ملودی لوپ داره و هی تکرار میشه. ورس خودش هم هی تکرار میشه. پلیبوی زده رو دیجی کلد مود. another one honey سیه کیره خر سیه. آرتو گاییدم. با سنت رفته بالا، درست بخون دیگه خارتو گاهی. میگه من از صفر شروع کردم و موفقم. به دختره میگه خودتو بهم ثابت کن و بهم خوب بده. ببخشید دیگه همینو گفته خودش، من چیزی که داره میگه رو میگم. ترک 17 هم ویک اپ فیلتی با همکاری تراویس اسکات. I'm gonna go چقی wake up I'm gonna go wake up had to go get a cake up. تو این ترک کلا دو تا آرتیست ریدن. یه ورژن لیک شده داشت که قبلا ترجمهش کردم، لینکشو این بالا میذارم، پیشنهاد میکنم ببینید. اون خیلی بهتر بود، برید ببینید، اصلا ترک خداست. تو این ترک اومدن بک وکالا رو حذف کردن، اومدن ورساشون رو ریدن توش. خودتون برید دو تا ترک رو گوش بدید و مقایسه کنید، متوجه میشید چی میگم. فکر کنم جنسشون بد بوده که ترک رو ریدن. ورژن لیک شده این ترک هم بذارید تو پلیلیستتون، ترک خفنیه. ترک 18 هم جامپین با همکاری لیلو زیورت. بیت این ترک هم باحاله، یه ترپ چیل و هارده، خیلی خفنه. فلوشون خوبه و جفت طرف کارو در آوردن. کاروس این کارم خوبه، کلا در مورد مواد زدن میخونن و میگن رو موادن. جامپین هم ترک خوبی بود، جامپ زدن دیگه، پریدن. این ترک هم میره تو پلیلیستمون. ترک 19 هم تریم با همکاری فیوچر. این ترک بیت نابی داره و ترپ خارمادره. فیوچر هم با فلوی مامبل همیشگی خودش کارو خفن کرده. ولی ورس پلیبوی مالی نیست، ریده تو ترک. تو این ترک در مورد زندگی لاکچریشون میخونن. تریم یه اصطلاح رپرهای آتلانتا است که به معنی مامبل رپ کردن و کل کلمه رو نگفتنه. تریپین هم معنی میده که یعنی کس زدن و اشتباه کردن. این ترک هم 100 میره توی پلیلیست. ترک 20 کوکین نوز. بیت این ترک تو سبک راک و متاله، اصلا خودم دوستش نداشتم. یارو بخواد راک گوش کنه میره راک گوش میکنه دیگه، نمیاد تو رو گوش کنه که. زده تو فاز مرلین منسون و این گوشچرا. بیس این ترک انقدر زیاده و تکرار میشه که اصلا نمیشه گوش داد. خیلی گوش خراش و تخمیه. کلا در مورد دراگ و فیم خودش صحبت میکنه. ترک 21 We Need All The Vibes با همکاری یانگ تاگ و تایدال حسین. بیت این ترک شبیه بیتای هیپ هاپ 2013 است. این ترک آرنبی و عاشقانه است. هر سه آرتیست در مورد زندگی لوکس و دوست دختراشون صحبت میکنن. کلا میگن همیشه حواسمون به دوست دخترمون هست و سعی میکنیم چیزی کم و کس نداشته باشن و سوالاشون خوب باشه. ورسا و کاراساشون هم که همه ملودیکه. ترک 22 اولمپیان که همون به معنی المپیکه. تو این ترک کاردی گردنبندای الماس خودشو به طلای المپیک تشبیه میکنه. کلا میخواد بگه گردنبند زیاد دارم. باشه تو خوبی. بیتش هم ریج و الکتریک با همه که خیلی تو مخ اصلا نمیشه گوش داد. بسیار کیری، با احترام. تو آینده نزدیک اگه دیدید کاردی داره شبیه مرلین منسون میخونه تعجب نکنید. ترک 23 OPM بیبی. اوپیوم که اسم لیبل پلیبوی کاردیه، بیبی هم که لقبشه دیگه. اوپیوم به معنی تریاکه. آخه کدوم کسخلی میره اسم لیبلشو میذاره تریاک؟ از سبک موزیکاشون معلومه همشون تریاکی و موادی هن. تریاک که البته تو آمریکا خیلی گرونه، گیر نمیاد. اونا مجبورن لین و چیزای دیگه مصرف کنن. 10 تا قرص رو با هم دیگه قاطی میکنن تا استوال تریاکو بهشون بدن.
جمع معتادا جمع. بیت این ترک هم ریجه. ای من خالق ریجو گاییدم بابا، همش بیتای تخمی، دیستورت، گوش خراش. چیه خار اسپیکر رو گوشمون گاییده میشه بابا. موزیک گوش میکنی آروم بشی، یه خورده حالت خوب بشه. نه اینکه هرچی درد و بدبختی رو داری اضافه بشه. متن موزیک هم که از بیتش کسچرتر. در مورد جزئیات سکسش میخونه. میگه کتامین و قرص زن و اکس رو با هم زدم، بازم واسم کافی نیست. میگه رو جنس بودم و زدم یه نفر رو کشتم. خب بیناموس وقتی اینو داری میخونی یه نفر میره همین کارو میکنه، بعد خارش گاییده میشه. بعدم بگیرنت بندازن زندان، بگن تو مثلا اینو یاد دادی به جوونا. میگی نه من فقط همینجوری گفتم. برای جمع کن کسکش. ترک 24م توین تریم با همکاری لیلوزی ورت. من اصلا پشمام ریخته. این ترک 24م آلبوم پلی بوی کاردیه ولی خودش تو این ترک نیست. مگه میشه آلبوم بدی خودت تو ترک نباشی؟ حداقل یه ورس مینداختی، حداقل دوتا میومدی سیه کیر خر دوتا این کسچرا میگفتی اونجا سیه. قیافش هم خیلی دیدنی میشه وقتی میگه سیه، انگار مثلا یه تیک عصبی داره. سیه فقط هم یه طرف میره، این یه گیف هی تکرار میشه. من خارتو نگاهیدم. از آمریکا اینجا بدتره. ما فکر میکنیم تو ایران کسخل زیاده، خود آمریکا اینجا بدتره. جمع کساخیل اینا رو معروف کردن. فقط ببینید مواد با آدم چیکار میکنه، اینا قشنگ مشخصه. پلی بوی کاردی ببینید چی بود چی شد. یعنی میمونه تو تیم ملی ایران بازیکن ایرانی نباشه، یه بازیکن مثلا سنگالی بیارن دیگه، اون ملیت نیست که اسمش روشه، تیم ملی ایران. خارکوس آلبوم خودته، ملت گیر کردی، هی منتظریم یه ورس بشنویم فقط لیلوزی میخونه. بوزی خارکوس هم میاد مثل همیشه از سکس و مواد و پول میخونه. بیتش هم که ترپ دیگه. تا میای از آلبوم تعریف کنی میبینی ترکای کیریش و کارهای کیریش بیشتر از ترکای خوبیش. ترک 25م لایک ویزی. ویزی لقب لیل وینه که الگوی کاردی هم هست. بدبخت لیل وین هیچ کدوم از این کارهای کیری رو نکرده، فقط مواد مصرف میکنه. بیتش هم یکم ملودیش با ترکای قبلی فرق داره ولی دیگه کلا شبیه همه آلبوم، خسته کننده شده. تکساش شبیه هم، بیت‌ها یه جور، موضوع یه جور، یه فلو، یا صداشو مثلا ضخیم میکنه یا نازک میکنه. این آدم بخون دیگه. ترک 26م This One Got It. بیت این ترک رو دوست داشتم، متفاوت تر از ترک‌های قبلی بود. وایب باحالی هم داره، یه پیانوی خفن داره ولی محتواش تکراریه دیگه. میگه مواد زدم و احساس قدرت میکنم. آخه کی با مواد زدن احساس قدرت واقعی میکنه؟ با مواد زدن فقط احساس قدرت و خوب بودن فیک داری، نه واقعی. آدم اگه میخواد قوی بشه میتونه خودش رو تقویت کنه، نه اینکه مواد بزنه. مواد بدتر آدمو ضعیف‌تر میکنه. اگه جسمت میخواد قوی بشه باید بری باشگاه. اگه ذهنت میخواد قوی بشه باید کتاب بخونی، یه مقاله‌ای بخونی، یه چیزی یاد بگیری. اینکه فقط با مواد زدن میخواد قوی شه. این ترک هم بدی نبود، میتونه تو پلیلیست باشه. 50-50 است. ترک 27م واک. این ترک هم بیت خوبی داره، ترپه. کلا یه ورس و دیس به یه نفره که من اصلا نمیشناسمش، تا حالا اسمشو نشنیده بودم. معروف نیست زیاد. یارو گنگستره، بیشتر تو خیابون با هم دیگه بیف دارن تا تو رپ. مثل همه دیسا طرفو خورد میکنه و میگه میکشم تو، دوست دخترتو میکنم و نمیدونم این چیزا. صداش هم که میاد ضخیم میکنه و کسچر. ولی باز در کل بدی نی. یه چوسکی دود کنی شاید بهت وایب بده. ولی کله خاری فکر نکنم. ترک 28م هود بای ایر یا HBA که یه برند لباسای فشن درب و داغون و پاره پوره است. خز و خیلن، مثلا این لباسای کهنن، این اون لباسایی که کارتون خوابا تو خارج از کشور میپوشن. بیت این ترک هم خفنه، یه ترپ هارد و ملودی خفنی هم داره. پلی بوی هم خودش خفن میخونه تو این ترک گنگ و خیابونی و در مورد قدرت خودش تو خیابون میخونه. این ترک هم 100 میره تو پلیلیست، گنگ اصلا تو خونه ماست. ترک 29م اوورلی. اوورلی به معنی بیش از حده. یه بیت ترپ با ملودی پیانو داره. دوباره تو این ترک سبک زندگیشو به رخ میکشه و این ترک قرار بوده با کانیه وست باشه که بعد از فریک بازیایی که کانیه وست در میاره تو فضای مجازی، پلی بوی کلا ورسشو حذف کرده. یکی از کارهایی که کانیه کرده بود این بود که زنشو وسط مراسم گرمی لخ کرده بود که
قبلا بهش پرداختیم، لینکش رو این بالا میذارم، پیشنهاد میکنم حتما ببینید. یکی دیگه‌ش هم این بود که اومده بود از نازی‌ها حمایت کرده بود و آرم نازی رو تو فضای مجازی پست میکرد، توی توییتر پست میکرد. بعدش هم اومده بود 20 تا فیلم سوپر توی توییتر آپلود کرده بود. من اول فکر میکردم فیکه، بعد رفتم زدم دیدم واقعیه. به خاطر این کارش هم ایلان ماسک هم آنفالوش کرد. کانیه وست هم تا یه زمانی خوب بود، از یه زمانی به بعد دیگه رد داد. موزیکای خوب میده ولی خب شخصیتش به گاه رفت دیگه. بعد از اینکه کاردی کانیه رو از آلبومش حذف میکنه، کانیه وست هی میاد میگیره رو کاردی و میگه تو کسشری و هی توییت میزنه راجبش توی توییتر، تا اونجایی که میره به مادر بچه پلی بوی کاردی، رپر ایگی آزالیا، پیام میده و میگه نمیدونم تو سکسی و این حرفا. خدا ایگی آزالیا هم اومده بود توی مصاحبه گفته بود. اصلا بد جور فریکه کانیه وست. ترک سیوم ساوث اتلانتا بیبی که یعنی بچه جنوب آتلانتا. تو این ترک هم در مورد گنگ خودش و محله‌ای که توش بزرگ شده میخونه. این بیت هم ترپه و یه سمپل لوپ داره که هی تکرار میشه. بکنم میگه کاردی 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 کاردی. آلبوم اصلی همین 3 تا ترک بود تا اینجا. حالا بریم سراغ ورژن دیلاکس این آلبوم، Sorry for the Wait که 4 تا ترکه. ترک 31 Different Day به معنی روز متفاوته. بیت این ترک ترکیب پیانو و ملودیای راک و الکتریکه. دوباره اینجا صداشو مثل اجنه میکنه و مثل اونا میخونه. شبیه بچهای کوچیک هم هست. تو این ترک هم در مورد شهرت و روابطش با دخترها و سیاه‌پوستا میخونه. این 4 تا ترکی که داریم بررسی میکنیم قبلا لیک شده بود و کاردی هم چند بار قبل از اینکه پخش کنه توی کنسرت‌ها لایو اجراش کرده بود. ترک 32 2024 که این ترک هم با ترک بعدی اول سال 2024 ریلیز شده بود. این ترک هم بیت باحالی داره و فلوی کاردی هم تو این ترک خیلی خفنه. وایب خوبی هم به آدم میده. کاردی کلا توی ترکاش مثل شیطانه که به هیچ کس رحم نمیکنه. دخترها رو که میزنه در میره، پسرا هم که داره میکشه. بیشتر فضای دارک داره. با پخش این ترک هم میخواست بگه امسال سال منه. این ترک هم خوب بود، 100% میره تو پلی لیستمون. ترک 33 بک رومز با همکاری تراویس اسکات. این ترک به معنی رختکن فوتبال یا بکستیج کنسرته. بیت این ترک هم خداست، یکی از ترک‌های مورد علاقه منه. هم بیسش نابه و هم ملودیش خفنه. ورس و کاروس و فلوی هر دو رپر هم اینجا خفنه. به خاطر همین این ترک رو هیت کرده. این ترک هم همونطوری که گفتم اول سال 2024 ریلیز شد. کاردی با این دو تا ترک اومده بود بگه که سال 2024 سال منو، اومدم بهتر کنم و هیت ترک بدم. توی کاروسش هم خودش رو به بازیکن فوتبال آمریکایی تشبیه میکنه که توپ تو دستش و آماده پرتابه. این ترک هم 1000 میره تو پلی لیستمون. حتما گوش بدید. ترک 34 و ترک آخر این آلبوم فاکوما دیجی یا FOM DJ. این ترک هم ملودی دیجیتال و تو مخی داره و اصلا نمیشه گوش داد، ولی نسبت به ترک‌های الکتریک قبلی وایب باحالی داره. منظور کاردی از این ترک اینه که انقدر معروف شدیم حتی دوست دخترم میخواد با دیجی هم بخوابه، که دیگه این از مشکلات فیمه. فاک آن به معنی تو هاف سکس ویده که یعنی سکس داشتن و رابطه داشتن با یه نفر. منظور از دیجی هم دیجی بلک بویه که از سال 2017 با پلی بوی کاردی بوده که با هم شروع کردن. تو این ترک هم از زندگی لوکس و لایف استایلش و شهرت و مواد میخونه، مثل همیشه اسلحه، گنگ، پول، مواد، دختر. این ترک هم خوب بود، حتما بذارید تو پلی لیستتون. خب اینم از تحلیل آلبوم موزیک، امیدوارم که لذت برده باشید. دهنم سرویس شد، خیلی طولانی بود. این 34 تا ترک باید حداقل 3 تا آلبوم میشد. به نظر خودم کاردی میتونست اون ترکای چرت و پرتو از آلبوم حذف بکنه و تعداد ترک‌ها رو بیاره پایین، حداقل 15 16 تا، که آلبومش از همه لحاظ نمره بالایی بگیره. دمتون گرم که تا اینجا با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. تا ویدیوهای بعدی، بدرود.